من نمیخواستم با ظفر ازدواج کنم. بعدش سمیر بهم پیشنهاد داد که با شما در ارتباط باشم. سمیر کیه؟ برادر شوهر عمه فریه. اون منو دوست داشت. و تو؟ منم همینطور. پس چطوری با بهادر ازدواج کردی؟ آخه چرا؟ این شکای بی جای اقبال هم زندگی منو نابود کرد، هم زندگی تو رو. اون بابات اصلاً عوض نشده گیتی. بابا با شما چی کار کرده بود؟ من با نفیس نامزد شده بودم. با رضایت پدر و مادرم خود نفیسم نامزدی و ترتیب داد. همون روزا من دانشگاه ثبت نام کردم و با اقبال توی دانشگاه آشنا شدم. اون خانواده‌شو فرستاد خواستگاری من. خانواده من وقتی پول و ثروت و سطح خانواده‌شو دیدن، منو به عقدش در آوردن. بعد از ازدواج فهمیدم که اون فقط پول و مقام داره. عشق و محبت سرش نمیشه. اصلا نمیفهمه. اقبال فکر میکرد بعد ازدواجمونم من هنوز نفیس رو دوستش دارم و با همین شکا زندگیمون نابود شد. یه روز اون تو رو از من گرفت و منو از خونه انداخت بیرون. با حال پریشون اومدم خونه بابا و بلافاصله برگه های طلاق رو فرستاد. منم طلاق گرفتم. برای دیدن تو بارها به حیدرآباد اومدم اما نذاشتن ببینمت. حتی یک بارم نتونستم ببینمت. من دنبال شما میگشتم. توی ذهنم همش سوال بود و میخواستم بدونم آخه چه اتفاقی افتاده که شما منو ول کردین و رفتین. دیگه ولت نمی کنم و جایی نمیرم. به هیچ وجه ولت نمی کنم. دختر عزیزم، عزیز دلم. ستم ہے خدایا کیوں پیار بنایا جو لوٹے